دوم پتروس فصل دوم. اما قوم اسرائیل علاوه بر پیامبران راستین پیامبران دروغین هم داشتند و شما هم در میان خود معلمین دروغین خواهید داشت. آنها مخفیانه تعالیم غلط و زیان بخش به میان شما خواهند آورد و امان خداوند را که آنها را خرید انکار خواهند نمود و بلای ناگهانی بر سر خود خواهند آورد. عده زیاد آنها و راه‌های هرزه آنها را دنبال خواهند کرد و به خاطر ایشان راه قط مورد بی‌حرمتی قرار خواهد گرفت. از روی طمع و با داستان‌های ساختگی خود شما را استثمار خواهند کرد، اما جزایی که از مدت‌ها پیش برای آنان مقرر شده بود در انتظار آنها و علاقت در کمین آنان است. شما می‌دانید که خدا فرشتگانی را که گناه کردند بدون تنبیه رها نکرد، بلکه آنان را و گودال آی تاریک دوزخ فرستاد تا در آنجا برای داوری نگهداری شوند. خدا همچنین دنیای قدیم را بدون جزا نگذاشت، بلکه بر دنیای بدکاران سیل جاری ساخت. تنها کسانی که نجات یافتند نوح، آن رسول راستی و درستی، با 7 نفر دیگر بود. خدا شهرهای سدوم و غموره را ملامت و ویران ساخته به خاکستر تبدیل کرد تا برای آدمیان دیگر که می خواهند در گناه زندگی کنند عبرت باشد. خدا لوط را که مرد عادل بود و از رفتار هرزه شریران رنج می برد رها ساخت، زیرا آن مرد عادل که در میان آنان بسر می برد امروزه اعمال زشت را می دید و می شنید که قلب پاکش را عذاب می داد. پس به این نتیجه می رسیم که خدا می داند چی طور نیک مردان را از وسوسه ها و آزمایش ها برهاند و چگونه شریران را تا روز بازپسین تحت عقوبت نگه دارد، مخصوصا آنانی که خود را به همه نوع شهوات زشت و ناپاک سپردهند و هر قدرت را خوار می شمارند. این معلمین دروغین بی‌باک و خودبین هستند و هیچ حرمت و موجودات آسمانی نشان نمی دهند و برعکس با آنان اهانت می نمایند. حتی فرشتگان که از این معلمین دروغین بسیار قوی تر و تواناترند، این موجودات آسمانی را در پیشگاه خداوند با بدزبانی ملامت نمی سازند. اما این اشخاص مانند جانوران وحشی و بی‌فهم فقط به این منظور به این دنیا آمدند که اسیر گردند و کشته شوند. با چیزهای بی‌حرمتی می کنند که نمی فهمند، پس مثل حیوانات وحشی نابود خواهند شد و در عوض بدی که کردند بدی خواهند دید. خوشی آنان در این است که در روز روشن شهوات نفسانی خود را ارضا نمایند. آنها لکه ها و زخم های گندیده بدن شما هستند و وقت بر سر دسترخوان شما می آیند، از این که فکر می کنند شما را فریب دادند لذت می برند. می خواهند به هیچ چیز به جز فایشه ها نظر نکنند و اشتهای آنها برای گناه سیری ناپذیر است و آنها کسانی را که هنوز در ایمان قوی نشدند با اغوا و دام خود می اندازند. دلهایشان با طمع و حسادت خو گرفته است و زیر لعنت خدا هستند. راه راست را ترک کرده و گمراه شدند. از راه رفتن که بلهام پسر بهور در پیش گرفت، کسی که پول را که مزد خلافکاریش بود دوست می داشت، اما او به خاطر خلافکاری خود ملامت شد، زیرا الاغ زبان بسته به صدای انسان تکلم کرد و اعمال دیوانوار هان پیامبر را موقوف ساخت. این اشخاص مانند چشمه های خشکیده و یا ابرهایی هستند که جلو بادهای طوفان رانده می شوند و تاریکی غلیظ دوزخ در انتظار آنها است. سخنانی که برآمیز و احمقانه به زبان می آورند و با استفاده از طعمه شهوات جسمانی و ارزگی کسانی را که نو از یک زندگی غلط و گناه‌آلود فرار کردند به دام می اندازند. با آنان وعده آزادی می دهند در حالی که خودشان بردگان فساد هستند، زیرا آدمی برده هر چیزی است که او را مغلوب خود ساخته است. آنان یک بار از راه معرفت خداوند و نجات دهنده ما عیسی مسیح از ناپاکی های این دنیا دست شستند، ولی اگر بار دیگر آنها گرفتار و مغلوب ناپاکی ها شوند، حالت آخر آنها از اولشان بدتر خواهد بود. برای آنان بهتر می بود که هرگز راه عدالت را نمی شناختند تا اینکه آن را بشناسند و از آن حکم مقدس که با آنان داده شد روی بگردانند. آنچه برای آنان واقع شد نشان می دهد که این مثل راست است. سگ به طرف آنچه استفراغ کرده است بر می گردد و خوک که شسته شده است برای غلطیدن در گل باز می گردد.